حالا ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه آماده است که بازی میانی دسته‌های وخش و پنجشیر را قبول کند. بازیگران دسته‌ها نیز بهری به میدان برآمدن آماده میشوند و عموما اکنون آهسته آهسته میبینیم که پس از آنی که بازی‌های دوره یکم و دوم سوم اکثر بازی‌ها در ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه برگزار می‌شدند، حالا اکنون تماشاچیان عزیز میبینیم که ورزشگاه دیگر باشگاه ها آماده میشوند برای قبول بازی ها و بازی ها اکنون بیرون از ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه نیز صورت گرفته ایستادند. اولین بازی که بیرون از شهر دوشنبه برگزار شد در دوره سوم بود که استرافشان با اسخات بازی کرد، دربی ولایتی سوخت و بازی دست در استرافشان ارینا صورت گرفت و آنجا با نتیجه مساوی 2-2 خاتمه یافته بود. بعداً بازی دیگری که بیرون از شهر دوشنبه برگزار شد، این بازی میانی دسته‌های حاصلات و وخش در دوره چهارم بود که تالکو ارینا این بازی را میزبانی کرد و بعداً ریگارتا دزو روشن نیز در همین ورزشگاه بازیشون دویر شد. بازی میانی دستای خوجند و استرافشان نیز در ورزشگاه اسپارتاکی شهر خوجند صورت گرفت و اکنون امروز دستای برخچی و هلبوگ نیز در حصار اولین بازی را برگزار میکنند. دسته وخش که ورزشگاه خانگیش آماده نیست، امروز در شهر دوشنبه با پنجشیر بازی میکند. ورزشگاه خانگی پنجشیر نیز حالا آماده نیست و در نظر است که ورزشگاه خانگی دسته وخش در دورهای آینده آماده گردد. حالا بیاید فوتبال بازانی هر دو دسته را استقبال میگیریم. پلنگان وادی وخش و شیران پنجشیر را سرود ملی جمهوری تاجیکستان را گوش میاندازیم و بعدا باز گزارش مستقیم خیش را در ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه از بازی میانی دسته وخش و پنجشیر ادامه میدیم. تماشاچیان عزیز، گزارش مستقیم خیش را در ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه از بازی دوره پنجم لیگ اولی میانی دسته وخش و پنجشیر ادامه میدیم. دسته وخش امروز که دسته میزبان است با پیروانهای سفید میدانداری میکند. دسته پنجشیر ناحیه جلال الدین بلخی با پیروانهای سبز که خاص این دسته است امروز میدانداری خواهد کرد و ما شما را یک بازی جالب دیدن انتظار است در اجرایش دسته وخش و پنجشیر که گفتم یکی تا هنوز شکست ناپذیر است در قطار داوطلبان اساسی بهری عنوان قهرمانی با قطار استقلال و کلوب مرکزی ورزشی ارتش و دیگر دسته وخش نیز این موسم بهری عنوان قهرمانی داوطلب است. تلاش خواهد کرد دسته پنجشیر باشد تا هنوز به دروازه رقیبان گل زدن نمیتواند و 4 باختی پی هم دارد. رقمی 23 محمد جان نسکو، رقمی 81 طاهر جان نوایزاده، رقمی 20 بنجامین امپونسا، رقمی 8 احسان بوموی. حالا اکنون بازیگران هر دو دسته آمادند بهر آغاز نمودن بازی از مرکزی میدان. سرمربی دسته وخش به ما شما نشان داده می شود. اینجا ظریف عثمانوف که دسته را بسیار خوب بالا در 4 دوره گذشته راهنمایی کرد و هیئت دسته پنجشیر نیز روی اکران ما شماست که در ادامه من البته مفصل تر روی هیئت این دسته به شما خواهم گفت و 4 بازی می شود که این دسته را راهنمایی کرده است. بختیار حکیموف که موسم گذشته دسته پنجشیر را
بویر ایگانبردیف سرمربیگی میکرد و دسته که موسم گذشته نزدیک بود که از لیگ اولی به لیگ یکم رود و در بازی گزارشی آنها پرواز نهایی باباجان غفورов را توانستند که شکست بدهند و در لیگ اولی باقی مانند. و همین ترتیب اکنون میبینیم که بختیار حکیموف در 4 بازی که همچون سرمربی دسته پنجشیر بود نتوانست که با دسته یگان پیروزی به دست آورد. حتی دسته نمیتواند به دروازه رقیبان گل زند. آنها 8 از داخلی دروازه گرفته پیروزی به دست نمیآورند. و اکنون امروز میبینیم که با آن تغییراتی که بختیار حکیموف در هیئت پنجشیر دارد دسته چی بازی را نشان خواهد داد. دسته وخش نیز اکنون پس از 2 مساوی که آنها در 2 بازی اخیر داشتند امروز تشنه غلبه هستند و هر دو دسته امروز برای ما و شما یک بازی جالب دیدنی را پیشکش میکنند چون که این دربی است، دربی منطقه باختر. حالا به تماشابینان عزیز زود با هیئت هر دو دسته آشنا میشه و نخست آغاز میکنیم از هیئت دسته وخش شهر باختر. در دروازه بازی میکند رقم 40 آدم کوواچ. دیگر بازیگران دسته وخش در خط دفاع هستند. رقم 13 سرگی یاورسکی، رقم 3 تونی بیکاتال، 73 علیشیر باروتوف، 23 محمد جون ناسکوف و 81 تویرجان تقویزاده. در خط نیم حافظه بازی میکنند رقم 20 بنجامین امپونس، رقم 8 احسان بوبویف، 7 سنت الله اسماعیلوف. در خط حمله باشد دیمیترو بیلونوک و رقم 11 و رقم 30 باشد نورالدین همروقلوف. سرمربی دسته وخش گفتیم ظریف عثمانوف. هیئت دسته پنجشیر چنین است. در دروازه است پیتر سرکودی رقم 24. در خط دفاع بازی میکنند رقم 13 قربان بوی شیرالیوف، 21 کریستیان بیانا، 27 روزی محمد عبدالرحمانوف، 20 نتنگو دوریان. در خط نیم حافظه باشد کبیر سلیم شویف، رقم 7 47 رستم کوشکاروف، 18 مهدی بابری اکچن، 63 عمر جان شریفوف. در خط حمله 77 خورشید عبداللهف و 9 عبدالفتاح خدایدادزاده. سرمربی دسته پنجشیر بختیار حکیموف. داوران بازی امروز را به شما آشنا میکنم. داور اساسی بازی قربان مراد شریفوف از شهر حصار است. در کنار او با کمک میکنند کامل رحمانوف از ناحیه جیهون و پرویز یعقوب جان از شهر حصار. داور چهارم مهربان شمسیدینوف است. کمیسری بازی باشد گربی بردانیان. شورش ما باشد من فریدون سفرزاده هستم. در بازی امروز سیستم ور کار نمیکند. در آغاز بازی کوشش‌های بازیگران دسته پنجشیر رو دیدیم که اونا فشار آورده استونند به نیمه میدان دسته بخش و می‌بینیم که دسته پنجشیر امروز جد و جهد کرده است که تا 4 بازی که اونا به دروازه رقیبان گل زدن نمی‌توانستند امروز به همین سلسله ناکامی‌ها نقطه بخشند، به همین سلسله ناکامی‌هایی که دسته نمی‌تواند صاحب امتیاز شود و امروز آنها اکنون همه کوشش و تلاش را خواهند کرد تا مقابل وخش توانند که البته صاحب امتیاز گردند و اولتر از همه توانند که گل زنند و دروازه رقیب، چون که در 4 بازی که دسته دارد به دروازه رقیبان گل زدن نمیتواند. و اگر تماشاچیان عزیز ما و شما با 4 بازی که هم وخش و هم پنجشیر داشتند یک نظر افکنیم، دسته وخش در دور اول در موسم امسال لیگ اولی توانست که بر اسقاط با حساب 3-1 مظفریت به دست آورد. اونجا برای پلنگان وادی وخش یک بازی بسیار مشکل بود و دسته توانست که پیروزی به دست آورد و در همین بازی از هیئت دسته وخش گل را به ثمر رسانیدند. سنت الله اسماعیلوف، نورالدین همروقلوف و بازیگر دیگر دیمیترو بیلونوک. از هیئت اسقاط باشد یگانه گل را از پنالتی حمیدالله عبدالحمیدوف زد که این اولین گل از ضربه پنالتی در موسم نو لیگ اولی بود. گل اولی دسته وخش را باشد در همین بازی در موسم نو لیگ اولی در 34مین چمپیونات تاجیکستان سنت الله اسماعیلوف مربوط نام خویش کرد. بعداً تماشاچیان عزیز دسته وخش در دور دوم با دسته دیگر شهر خوجند یعنی خودی خوجند بازی کرد و اونجا بازی دسته
با حساب 1-2 به فایده بخش انجام یافت. اونجا باشد از سایت دسته بخش دفاعگر سیاوش اسراروف که یکی از دفاعگرانی با تجربه هم هست اولین شده گل زد و اولین گلی او در موسم امسال لیگ اول بود. گل دومی بخش باشد به ثمر رسانید دیمیتری بیلونوک حمله‌گر اوکراینی که این گل برای این حمله‌گر که موسم دبیوتی خود را حالا در لیگ اول گذرانده است سالکه گل دوم بود. از سایت خوجان اونجا دوران ارگاشوف از ضربه جریمه بسیار یک گل زیبا رو تسلیمی در حوزه وحش کرده بود. و همین ترتیب پلنگان وحش عقوبون ساحل سیر را با حساب 2-1 شکست دادند و با مسافی متالورچیون شهر تورسونزاده در دور سوم رفتند. آنجا بازی دست با نتیجه مساوی 1-1 خاتمه یافت. از سایت رگرتادا از اولین شده حساب را باز کرد نازیم باباجانوف و بعدا نورالدین همراخلوف از سایت وحش حساب را برابر کرد. بازی دست با همین نتیجه مساوی 1-1 خاتمه یافت و وحش باشد بعدا در دور چهارم با حاصلات فرخور بازی کرد که اونجا باز هم نورالدین همراخلوف گل زد. بازی دومی پای هم بود که این بازیگر گل میزند حمله‌گری تیم ملی تاجیکستان نیز هست و نورالدین همراخلوف خود دست برابر دسته وحش است و سالیان زیاد است که شرف این دسته را حمایت میکند، گرچه که در بین بعضی از گزارش‌هایی که داشت نورالدین همراخلوف آنجا البته نه چندان زیاد هم بودند. از سایت حوصلات باشد آنجا اسلام زویروف با هم توانست که هنگام آفرد و یک گلی بسیار هم زیبا رو به ثمر رسانید و این بازیگر تماشاچیان عزیز در دور سوم به دروازه استقلال با اصول خیچی گل زد و بعداً باز در همین دور یکی از گل‌های زیباترین را به دروازه وحش زد. و اکنون امروز با پنچر بازی میکند وحش. ما میبینیم که پس از دو مساوی که دست داشت امروز چه نتیجه را به قید خواهد گرفت. فرصت برای بازیگران دسته وحش اینجا حالتی خفناک به میان میاد، دروازه‌بان نیز موقع خیش بیرون میشود و میتواند که همین حالت رو برطرف کند. بسیار یک فرصتی خوب بود برای بنجامین امپونسا، اما از پای افتید. داور اشاره کرد که قاعده بازی ویران نشده است و به همین ترتیب همین فرصت برای دسته وحش البته ضربه کنجی نیز آنها کار کردن، اما یک فرصتی خوب رو که امکانی گلزنی بود از دست دادن. دسته پنچر باشد تماشاچیان عزیز. این دسته در بازی اولی موسم با تیم هولبوک نوحه واسه بازی کرد، با هولبوکی که موسم گذشته در لیگ یکم عنوان قهرمانی را به دست آورد و اولین بار در تاریخ آنها راحت اشتراک در لیگ اول را صاحب شدند و توانستند که با حساب 2-0 پنچر رو شکست بدهند و اولین غلبه را در لیگ اولی به دست آورند. بعداً پنچر در دور دوم با کلوب مرکزی ورزشی ارتش بازی کرد، با حساب 0-3 اونجا شکست خورد. در بازی دور سوم با بخشی حصار بازی کرد، اونجا بازی بدون گل 0-0 خاتمه یافت و بعداً در بازی دور گذشته با استقلال بازی کردند که در همون بازی 3 کارت سرخ یک بار نشان داده شد. از سایت دسته پنچر در همون بازی یک بار روشن عزیزوف دفاعگر و همچنین دولتبک سیدامینوف کارت سرخ گرفتند و این بازیگران اکنون امروز بنابر سبب سلبی صلاحیت نمیتوانند با بازی مقابل وحش به دست کمک کنند. از سایت استقلال باشد اونجا منوچهر جلیلوف کارت سرخ گرفت. حتی هنوز پنچر به دروازه رقیبان گل نمیزند، 4 باخت پای هم دارد، 3 باخت و 1 مساوی هم هست. معذرت، اونجا آنها در بازی مقابل دسته بخشی گفتیم یک امتیاز کار کرده بودند. در ادامه پور اکنون برتری بازی را صاحب میشوند بازیگران دسته وحش. باز هم از پای میافتد بازیگر این دسته، اما داور به چیزی اشاره نمیکند. که باری دوم است که در همین موقع بازیگران دسته وحش از پای میافتند، اما داور به هیچ پای ویرانگونه اشاره نمیکند.
کوشش نوبتی دسته وخش اکنون ادامه میکند و من وخش این موسم آمادگی ها رو برای اشتراک در لیگ اولی در ترکیه تمرین های خود را دایر کرد و میبینیم که اکنون دسته وخش گرفتیم با اون همه بازیگرانی که این موسم آنها باید جلب کردن و با اون همه آمادگی هایی که دیدن یک گفتیم در قطار استقلال و دیگر دسته داوطلب هستند برای به دست آوردن عنوان قهرمانی و میبینیم که دسته چه نتیجه رو نیز نشان خواهد داد. فشار ادامه دارد از جانب دسته وخش توسط کنار راست هجوم دسته رو اندازی کرده می شود و اینجا توپ در میدان نگاه داشته نمی شود. اکنون کوشش کرد محمد جان نسکوف اما موفق نگردید. علاقه یک ضربه کنجی نیز داشتند بازیگران دسته وخش. از دروازه توپ رو به بازی خواهد در آورد. اکنون اینجا پتر سرکودیه علاقه 8 توپ رو از داخل دروازه بیرون کرد. پتر سرکودیه گرچه که در خط حمله دسته پنچر بازیگرانی هستند که جد و جهد کرده ایستادند بهر زدن گل اما آنها موفق نمیگردند. مخصوصا بسیار خوب بازی کرده است در خط حمله از سایت دسته پنچر عبدالفتاح خدایدادزاده بازیگری که قبلا در ایت دسته روشن بود و این موسم با صف پنچر همراه شده است و یکی از بازیگران خوب هم هست. هجوم دسته وخش توسط کنار راستی میدان فرصت پیدا می شود برای آنها در داخل جریمه‌گاه هستند. ضربه هم زده می شود و اینجا اندک بلندتر از سری دروازه تو میدان رو ترک می کند. بسیار هم بازیگزاری خوب بود در اجرایش بازیگران دسته وخش. ببینید که اینجا چگونه ضربه بود از جانب نوریدین همراه قلوب. ببینید که چگونه گذشت از دفاعگری دسته پنچر نوریدین و بعداً ضربه که اجرا کرد اونجا بلندتر از سری دروازه تو میدان رو ترک نمود. فشار ادامه دارد از جانب دسته وخش. دسته که پس از 4 دور شکست ناپذیر هستند در لیگ اولی تماشاگران عزیز اینها دسته استقلال، کلوب مرکزی ورزشی ارتش و وخش میباشند. سه دسته که تا هنوز با باخت روبرو نشدند. پرتو به داخل جریمه‌گاه فرصت برای بازیگران دسته پنچر. عبدالفتاح توپ رو در اختیار خود نگاه می‌دارد توسط کنار راست کوشش بازیگران دسته پنچر توپ رو از دست می‌دهد. اکنون اینجا خدایدادزاده زود به هجوم جوابی می‌گذارند با سرعت بلند بازیگران دسته وخش توسط کنار راست. اکنون پلنگانی وادی وخش به هجوم می‌گذارند باید متوجه میشیم به همین فرصتی دسته وخش ضربه هم زده می‌شود و اینجا توپ رو داشته می‌گیرد پتر سرکودیه. با گذشته شدن 4 دور بازی های لیگ اولی حالا با 4 گل شریدین بابویف بهترین نشان زن است. از سایت وخش نوریدین همراه قلوف 3 توپ دارد. همچنین بیلونوک 2 گل به دروازه رقیبان زده است. از سایت پنچر باشد کسی گل نزده است، حتی خودی دست گل نزده است.
هجومی دسته بخش توسط کنار چپ هجومی دسته رو اندازی کرده می شود. بسیار هم خوب بازی میکند در همین موقع تونی بیکتال. بازیگر نیز دومی سالهای اخیر در دسته گوناگون لیگ اولی بازی میکند. تجربه خوبی بازی هم دارد. حالا میبینیم که از پای هفتی دوباره به چیزی اشاره نمیکند. سیستم ور هم نیست که از همین حالت و از اونجا البته چنین فرصتایی که از نظر دور میمونند و دوباره اساسی شهر بیدن ویدیو دوباران. حالا میبینیم که اکنون دوباره اساسی به نزد تونی بیکتال میآید. متوجه میشیم که اینجا مقابل و قاعده بازی بران شده بود یا نه. ببینید که برخورد بود با بازیگری دسته پنچر. با پاس کوتاه بازم به هجوم توجه میکنم بازیگران دسته بخش. توسط کناری راست کوشش بازیگران دسته بخش. تو در نیمه میدان خود هستند بازیگران دسته پنچر. بسیار خوب پرتاب به داخلی جریمه گفت با اینجا ضربه که بود از جانب نوردین هم را خلوف بازم بالاتر از دروازه تو میدان رو ترک میکنند. الکی فرصت دوم رو برای نوردین هم دستا فراهم میارند اما او موفق نمیشود. توپ در اختیار بازیگران دسته بخش است. بسیار هم خوب فرصت پیدا می شود. نوردین ضربه او توپ رو داشته میگیرد. بازم پیتر سرکودی در آغاز رقابت بسیار هم در خط دروازه استوار است. پیتر سرکودی و بازم یک فرصت خوبی دیگر برای نوردین بود اما موفق نمی شود که توپ رو به دروازه رقیب زند. هم دیگر فهمی نیز در خط حمله در همین حمله که حالا راه اندازی کرده ایستادن بازیگران دسته بخش در سطح اعلی است. پرتاب داخلی جریمه گو از جانب بازیگران دسته پنچر. فرصت هست برای شیرانی پنچر. اشتباه میکنند اونها. زود با هجوم جوابی میگذارند اکنون بازیگران دسته بخش توسط کنار چپ هجوم دسته اینجا راه اندازی گردیده ایستاده است. اندک سنت الله اسماعیلوف نتوانست که همین هجوم رو با صورت بلند ادامه بدهد. اندک قفامون از پس و به همین ترتیب بازیگران دسته پنچر توانستند که به موقعی خیش برگردند. باز هم توسط کنار راست کوشش بازیگران دسته بخش بدون نتیجه است. این نوبت هم تو رو داشته میگیرد اینجا اکنون آدم کوواچ دروازه‌بان دسته بخش. فشار آورده استونند بازیگران دسته بخش. بسیار هم خوب فرصت هست برای بازیگران دسته بخش و باز هم اینجا موفق نمیشوند. این نبرد احسان بابا افیم کن داشت.
ببینید که اگر درست‌تر ضربه میزد پس یگان امکانی برگرداندن توپ را اینجا پیدا نمیکرد پیتر سرکودیه. حتی میتوانست که به نوریدین همراه خلوف توپ را پس بدهد اما خود ضربه زد. احسان بابایف و موفق نشد. احسان موسم گذشته در حیاتی دسته خوجند بود. توسط کنار چپ هجوم دسته پنجشیر ادامه میکند. اولین ضربه کنجی دست پنجشیر به داخل جریمه بدون نتیجه است. دومین ضربه کنجی در واخور امروزه بود تا همین لحظه ها. توسط کنار راست کوشش های بازیگرانی دست پنجشیر پرتاب به داخل جریمه برطرف میکند. دفاعگرانی دست وخش درست سر توپ رو پرتاب کرده نتوانست. در همین فرصت شیرالیف مقابل دیمیترو بیلانوک اینجا قاعده بازی ویران کرده شد از جانب دوریان نگانگو. دوباره باشد اشاره میکند که یوری تیبی باید به حملهگری اوکراینی رسانیده شود. خوب است بازی رو ادامه داده میتواند. اکنون حملهگری اوکراینی دسته وخش که 2 گل الکی در 4 بازی به ثمر رسانیده است. ضربه جریمه اکنون به فایده دسته وخش است. توسط کنار چپ کوشش های بازیگرانی دسته وخش. بسیار هم خوب توپ را در اختیار بازیگران خود میگیرند. اکنون بازیگران دسته پنجشیر کبیر سلیم شیف در همین موقع بسیار هم خوب بازی کرد. حالا فرصت پیدا می شود برای مهدی. پس به کنار چپ و سمت عمر جان شریفوف پرتاب به داخل جریمه گاه و بدون نتیجه هم هست. از دروازه توپ را به بازی می درآورد ادم کوواچ. احسان بابایف بیکتل سرگی یاورسکی کوشش های بازیگران دسته وخش ادامه دارد. بابایف احسان بابایف در مرکز میدان با حیث بازیگری بازی سوز تجربه بسیار خوب دارد. ما می‌بینیم که امروز نیز چنین بازی کرده است. قاعده بازی ویران کرده شد. دوباره کناری بیرقچه خود را بالا می‌بردارد و از این قاعده ویران کنی درک می‌دهد. از پای افتیده است بازیگری دسته وخش. محمد جان است گفت بدین بازیگر که در مبارزه با روزی محمد عبدالرحمنوف قاعده بازی مقابلش ویران کرده شد. وضعیت استانداردی برای بازیگران دسته وخش به میان میاد. متوجه میشیم که از همین فرصت چگونه استفاده میکنند. در نزد توپ است
طاهر تقایزاده پرتابی و بعد داخل جریمه‌گاه موفق نمیشد اینجا یاورسکی. طاهر جان تقایزاده، نوردین همراقلوف، محمد جان نسکوف بازیگرانی هستند که آن وقتی که وخش خطلان نام داشت و بعدا دامی 2 سال اخیر آنها اسمشون رو باز هم به همون اسم پیشین دسته تغییر دادن. آنجا نیز در حیاط این دسته بازی میکردند و حتی آنها یک مدتی کوتاه دسته خود را نیز عوض کرده بودند و بعدا باز میبینیم که دیگر باره به هیئت وخش برگشتند یا خود به هیئت خطلان پیشینه. ورزشگاه خانگی دسته وخش نیز حالا آماده شده است بهر قبول بازی خانگی و طبق خبرهایی که در دست ما هستند شاید یک دور یا 2 دور بعدی وخش بازی خانگی خود را در ورزشگاه پختکاری شهری باختر دایر کند. ضربه زده می شود اینجا از مسافه دور از جانب بازیگران دسته پنچیر، اما سمت ضربه عموما مشخص نیست. بسیارم خوب، اینجا تونی بی کتل بازی میکند. برادر نزی عبدالفتاح گرفت، پرتافتی و به داخل جریمه‌گاه و باز هم اینجا اکنون برطرف میکنند دفاعگران دسته پنچیر. فشار ادامه دارد از جانب دسته وخش. تماشاچیان عزیز، باز هم توسط کناری راست کوشش آنها پس به خفا. دسته پنچیر نیز در موقع خویش آرام نمیستند. بازیگران این تیم آنها نیز کوشش کرده اند که توپ را در نزدیک پای بازیگران وخش گیرند و به آنها البته به آسانی اجازه ندهند که هجومشون را جانب دروازه آنها راه اندازی کنند. به همین خاطر آنها اکثر موارد میبینیم که تو همین لحظات در خط دفاع بازی کرده ایستادند و وقتی که توپ را صاحب شدند زود بعداً به عکس الهجوم میروند. توسط کناری راست باز هم کوشش بازیگران دسته وخش. برا در خط دفاع بازیگران دسته پنچیر. سرگی پسیو با امپونسا. توسط کناری راست کوشش بازیگران دسته وخش. بسیارم خوب، اسماعیلوف فرصت پیدا می شود برای بازیگران دسته وخش. امکانی زدن ضربه هم هست، ضربه هم زده می شود از جانب احسان بابویف. برطرف میکنند دفاعگران دسته وخش. یک پرتاب دیگر و توپ راست و دستی دروازه‌بان پیتر سرکودیف می آید. کوشش نوبتی بازیگران دسته وخش. برای آنها تا همین لحظه اکنون در اداره کنی تو فاولند و ببینید که با بازیگران دسته پنچیر در ادامه اجازه نمیدن که به آسانی در نیمه میدان خود نفس گیرند، چون که حمله ها پیوسته ادامه دارد. فرصت ها نیز پیوسته به میان آمده است و تنها آنها را باید دقیق و ثمرانه استفاده برد.
توپ از میدان بیرون می شود. پرگل مراد شریف صدای شکش رو بلند میکند. نیم ساعتی بازی پسی سر می شود. تماشاگران عزیز تا هنوز حساب در بازی میان دستای وخش و پنچر شده نشده است. مساوی 0-0 است. اگر به فرصتایی که تو همین لحظه بودن متوجه شویم، دسته وخش داشت امکان زدن گل اما آنها موفق نگردیدند و همچنین در این میان نسبت به دسته وخش فرصت‌های کم داشتند بازیگران پنچر، چون که آنها بیشتر می‌بینیم که در نیمه میدان خود هستند و کوشش کرده هستند که سد راهی حمله‌های پای همه دسته وخش شوند. درسته میشه امروز هم بازیگران دسته پنچر نوردین همراه خلف موفق نگردید در همین وضعیت. خدای دادزاده توسط کناری راست کوشش بازیگران دسته پنچر بدون نتیجه است. موفق نمیشوند که توسط کناری راست و جمراتو با آخر راه اندازی کنند بازیگران دسته وخش. فشار می‌آورند بازیگران دسته پنچر. آنها نیز اکنون می‌خواهند که با همین هجومی که دسته وخش بیشتر توجه نیمه میدان آنها کرده است، آنها نیز هجومی خود را راه اندازی کنند و فشار آورند به دسته رقیب تا توانند که اولین گل خود را در همین بازی در موسم نو لیگ اولی به ثمر رسانند. اما تا کجا این به آنها دست می‌دهد تا یک جویت تماشا کرده است. ضربه دویم کنجی به فایده دسته پنچر. باید متوجه میشیم که آن را چگونه اجرا میکنند. پرتاب بلند به داخل جریمه پرتاب کرده میشود. برطرف میکنند دفاعگران دسته وخش. من امروز تماشاگران عزیز وخش و پنچر بوری 16 است که با هم دیگر بازی کرده هستند. قبلا میان این دو دسته 15 بازی به قید گرفته شده بود و در این 15 بازی 8 غلبه به فایده وخش از 2 نتیجه مساوی و 5 غلبه به فایده پنچر ثبت شده است. مواسم گذشته دسته دو بازی که داشتند اونجا در هر دو بازی یکی با حساب 1-0 وخش ظفر یافت، دیگری در دیگر بازی با حساب 4-0 پلنگو نیوادی وخش موفقیت به دست آوردند. و از این پیش باشد دسته سال 2019 با هم دیگر بازی کرده بودند در لیگ اولی که اونجا نیز با حساب 3-1 و 4-0 وخش پیروزی به دست آورده بود. آخرین باره که پنچر مقابل دسته وخش ظفر یافته است تماشاگران عزیز، این بازی با 19 سپتامبر سال 2018 راست می آید که با حساب 2-0 در خانه وخش از پنچر شکست خورده بود.
قاعده بازی بیرون کرده میشد مقابل بازیگری دسته بخش. حالا دوار از شهر حصار قربان مراد شریفوف به نزد بازیگری جبدیده میرد. اول متوجه میشیم که چگونه اینجا قاعده بازی بیرون کرده شد. کارت زرد با دوریان گونگون تنگو نشان داده میشد که الکی بوری دوم در میدان با قاعده بیرون کنید دست زد. با همین خاطر دوباره نیز به خلاصی آمد که به همین بازیگر کارت زرد نشان بدهد. 10 دقیقه دیگر تا انجام قسم اولی بازی باقی مانده است و هنوز در بازی بخش و پنجشیر گل به قید گرفته نشده است. باید متوجه بشیم پیتر سرکودی موقع میگیرد. فرصت برای بازیگران دسته بخش. وضعیت استانداردی است. اکثر بازیگران این دسته در داخل جریمه‌گاه دسته پنجشیر هستند. تقایزاده پرتابی و به داخل جریمه‌گاه و اینجا بسیار خوب اکنون دروازه‌بان دسته پنجشیر پیتر سرکودی خوب بازی میکند و همین حالت رو برطرف مینماید. توپ در میدان نگاه داشته می شود از جانب بازیگران دسته پنجشیر، اما داور اشاره میکند که باید از اوت توپ به بازی در آورده شود، چون که عبدالفتاح خدای دادزاده اونجا بیرون از خط توپ رو در میدان نگاه داشته بود. اوت به فایده دسته پنجشیر است. توپ رو به بازی می درآورد کاپیتان دسته اکنون اینجا قربان بوی شیرالیف در نبودن سعید امینوف که در دوره گذشته مقابل استقلال کارت سرخ گرفته بود، اکنون دستبندی کاپیتانی در دست همین بازیگر است. فرصت برای بازیگران دسته پنجشیر هست. خدای دادزاده موفق نمیشود اینجا از همین پسی انجام داده شیرالیف استفاده کند. اشاره ادامه دارد از جانب بازیگران دسته بخش. تونی بیکتل بسیار خوب اینجا اکنون بوبویف بازی کردنی بود که نشد. توپ در اختیار بازیگران دسته پنجشیر است. در مرکز میدان قاعده بازی بیرون کرده می شود از جانب سرگئی یاورسکی مقابل بازیگر دسته پنجشیر. ببینید که اینجا چگونه پاس بود از جانب رستم کوشکارف و جان در که نایرنگ بازی هم کرده است بازیگر دسته پنجشیر که به اون رسیده سرگئی یاورسکی خود را به زمین برد. مخلصانی در ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه بودن از بازیگران دسته خود یعنی دسته بخش اینجا طلب کرده استودند که نیمی بازی ادا شد، گل شما کجا شد گفته چنین سرودها خوانده استودند و آنها نیز تشنه گل دسته بخش و تشنه غلبه دسته خود هستند، چون که بخش در دو بازی پای همین خود غلبه کردن نمیتواند، نتیجه مساوی رو به قید میگیرد و به قول امتیاز از دست میدهد، چون که در بازی مقابل اوسیلاد اونها در دهه اخیر بازی از داخل دروازه توپ گرفتند و 3 امتیاز را از دست دادند و امتیازها را برابر تقسیم کردند و در بازی مقابل دسته گرتادز نیز اونجا نتیجه مساوی به قید گرفته شده بود. فرصت برای بازیگران دسته بخش موفق نمیشن توپ را به داخل جریمه‌گاه پرتاب کنند. اکثر موارد ما هجوم‌هایی که دسته بخش را اندازی کرده است متوجه شده استیم که توسط کنار راست صورت میگیرند و بعضا وقت توسط کنار چپ نیز هجوم‌ها راه اندازی کرده می شود. دسته پنجشیر باشد پر توسط کنار راست همون سمتی که اونجا عبدالفتاح خدای دادزاده هست، اونو کوشش میکنند که بیشتر توپ را به همین بازیگر جوان که در خط حمله بازی کرده است تامین کنند و او خود میدوند و بعداً همان فرصت و همان توپ و همان خط حمله که اون را با چه نتیجه انجام میبخشد و همین است که تو هنوز پنجشیر نمیتواند به دروازه رقیبان گل زند و خط حمله بسیار ضعیف دارد، گرچه که اونجا حملگران کوشش میکنند تلاش میکنند اما نمیتوانند که موفق بشوند. من بازیگزاری در خط حمله نه چندان خوب است و
همین هم به همون حالت و در رسانیده صورت که دسته در 4 بازی برگزار کرده و دروازه رقیبان گل زده نمیتواند که یکی از نتیجه بد برای دسته پنجشیر است. اولین بازی که پنجشیر و بخش تماشاگران عزیز در بازی بین خودی داشتند سال 1998 به قید گرفته شده است و اونجا در جام تاجیکستان این دو دسته با هم دیگر بازی کردند که پنجشیر با حساب 1-0 بخش رو شکست داده بود. در بازی جوابی در بختر نتیجه مساوی به قید گرفته شد و پنجشیر باشد به دوری بعدی همان سال به دوری بعدی جام تاجیکستان رفته بود. در اولین بازی خود در لیگ اولی باشد باز هم پنجشیر سال 1998 توانسته است که بخش را با حساب 2-1 شکست بدهد و شما متوجه شوید تماشاگران عزیز که در دو مسابقه گوناگون داخلی که بار اول پنجشیر و بخش با هم دیگر بازی کردند در هر دو بازی پنجشیر توانسته است که این دسته رو شکست بدهد. اما پنجشیر از دسته‌ای است که تاریخ غنی دارد و می‌بینیم که اکنون آنها پس از چند سالی که در لیگ اولی نبودند نزدیک 5-6 سال دیگر باره میتوانند که همین راحت رو به دست آورند و سال دوم است که در لیگ اولی ناحیه جلال الدین بلخی را معرفی کرده استادند. Edson, Benja, players. Benja, don't drop alone. Benja, stay there. 3 دقیقه دیگر تا انجام قسم اولی بازی باقی مانده است. کوشش بازیگران دسته پنجشیر توسط کنار راست میدان. فرصت برای دسته بخش و اینجا موفق نمیشوند. چگونه یک امکان خوبی گلزنی برای آنها پیدا شد اما پلنگان امروز نتوانسته ایستادند که درست‌تر کمین بگیرند و سعی خود را به قول شکار کنند. تا هنوز آنها به دروازه پنجشیر گل زدن نمیتوانند و این بازی دسته در قسم اول تا جایی که مخلصانی که حالا در ورزشگاه هستند آنها را نیز نگران کرده است که نمیتوانند به دروازه پنجشیر گل زنند. اما گرچه که ما به بازی پنجشیر متوجه شویم و آنها گوییم که تو هنوز به دروازه رقیبان گل نمیزنند و دسته ضعیف هستند اما چنین هم نیست از یک جهت، چون که اگر شما در بازی گذشته بازی دسته پنجشیر رو تماشا کرده باشید تماشاگران عزیز، مخصوصا گرچه که دسته در بازی دوری اول خود از تیم هولبوک با حساب 0-2 شکست خورد، آنجا نیز آنها بازی خوب داشتند و تنها در دهه آخری بازی دسته 2 توپ را از داخل دروازه گرفت که آنجا هر دو گل را خیرالدین تورخانوف به ثمر رسانید و اولین دوبل را در موسم نو لیگ اولی مربوطینو میخش کرد. بعدا در بازی با کلوب مرکزی ورزشی ارتش که با حساب 3-0 به فایده دسته شهر دوشنبه خاتمه یافت، آنجا در قسم اول واقعا هم دسته کلوب مرکزی ورزشی ارتش از لحاظ بازی و از لحاظ حساب و از لحاظ همه چیز نسبت به پنجشیر برتری کامل داشت، اما در قسم دوم دسته پنجشیر نه چندان بازی بد نشان داد و حتی آنها توانستند که یک بازی در خط دفاع استوار و یک بازی خوب را در قسم دوم نشان میدن و از داخل دروازه توپ نگیرند، اما بازی با حساب 3-0 به فایده کلوب مرکزی ورزشی ارتش انجام یافت. در بازی با بخشی نیز آنها توانستند که یک بازی خوب نشان دهند و یک امتیاز به دست آورند. در بازی با استقلال نیز پنجشیر گرچه که 9 نفره بازی کرد گل‌های بیشتر را از داخل دروازه نگرفت و بازیگران خوب هستند، اما باید نتیجه به دست آید. نتیجه نیست، گل نیست
яке аз дардҳое ки ҳоло ин мавсим панчер дорад дар оғози мавсим. тавсия канори чап ҳуҷуми дастаи панчер бозам бидуни натиҷа аст. ва яке аз ҷолибиятҳои лига оли дар мавсими имсоло ҳамин аст, тамошобинури азиз, ки ҳар як дастае ки бозӣ мекунад мебинем ки бубинед агар бозӣ менӯи дастаи клуби марказии варзиши артиши бахшӣ бо натиҷаи мусовӣ 2-2 хотима ёфта бошад, пас клуби марказии варзиши артиш панчерро бо ҳисоби 3-0 шикаст дод ва панчер бошад бо бахши натиҷаи мусовии 0-0 ба қайд гирифт. ман ҳамин гуна бозиҳо ин мавсим бештар шуда истоданд ва натиҷаи бозиҳоро пешгӯӣ кардан то ҷои мушкил ҳам гардида истодааст. як дақиқа ба қисми аввали бозӣ зам карда мешавад. ҳуҷуми дастаи вахш тавассути канори рости майдон онҳо кӯшиш карда истоданд ки қисми аввалро бегол ба анҷом нарасонанд. ту ба дасти бозигари дастаи панчер расид. довар ба ин чиз ишора намекунад. дигар бора кӯшишҳои бозигарони дастаи вахш тавассути канори рости майдон пурра онҳо акнун таваҷҷӯҳи худро ба хати ҳамла карданд. бозигарони панчер бошад пурра дар хати дифоъанд ва тӯбро нисоя мешаванд. зуд ба ҳуҷуми ҷавобӣ мегузаранд. ҳоло вақт аст барои ҳуҷуми ҷавобии дастаи панчер, аммо инҷо мебинем ки боз ҳам як ҳамлагар дар ҳамин мавқеъ аст ва ба танҳоӣ коре карда наметавонад. худои додзода ҳоло тавассути канори рост ҳуҷуми дастаи панчер партоб ба дохили ҷаримагоҳ. инҷо аллакай вақти эълон намудаи довар низ хотима ёфт ва акнун довар низ садои муштакашро баланд мекунад. қурбон мурод шарипов аз анҷоми қисми аввали бозӣ менӯи дастаи вахшу панчер ва палангони водии вахш ва шерони панчер натавонистанд ки дар қисми аввал ба дароза якдигар гол зананд. бозӣ 0-0 хотима ёфт ва танаффус мекунем ва пас аз чанд лаҳза боз ба варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе ба қисми дуюми бозӣ менӯи ду даста бархоҳем гашт. Новая жевательная резинка 1xBet. Потому что из-за постоянных выигрышей вам придется чаще улыбаться. Ведь букмекерской компании 1xBet сотни событий каждый день, гарантия выплаты и быстрый вывод средств. 1xBet. Ставки на спорт, большие выигрыши, быстро и надежно. Юношеская сборная Таджикистана до 17 лет завершила подготовку к заключительному матчу группового этапа Кубка Азии 2025 против сверстников из Ирана. Тренировка команды продлилась чуть больше часа. В связи с тем, что по итогам двух туров сборные Корейской Народно-Демократической Республики, Таджикистана и Омана имеют равные шансы на выход в плей-офф, игроки были сосредоточены на отработке тактических схем и игровых взаимодействий. Тренерский штаб активно корректировал действия футболистов, уделяя особое внимание позиционной игре и переходу от обороны в атаку. Подопечный итальянского специалиста Марко Раджини с 3 очками занимает второе место в группе D. Для того, чтобы получить путевку в следующую стадию, юношеской сборной Таджикистана необходимо добиться положительного результата в предстоящем матче. Матч между юношескими сборными Ирана и Таджикистана пройдет сегодня на стадионе Принц Абдулла Аль-Файсал Спортс Сити в Джидде и начнется в 22:15 по душанбинскому времени.
Микродепозитная организация «Хумо» стала титульным партнером розыгрыша Кубка Таджикистана по футзалу в сезоне 2025. В офисе Федерации футбола Таджикистана футзальная лига страны и микродепозитная организация «Хумо» подписали соглашение о партнерстве, согласно которому «Хумо» присваивается статус титульного партнера розыгрыша Кубка Таджикистана 2025. Подписи под соглашением поставили директор футзальной лиги Таджикистана Бахтовар Меликов и заместитель генерального директора микродепозитной организации «Хумо» Алишер Нуралиев. Новый сезон «Хумо» Кубка Таджикистана по футзалу стартует 20 апреля и завершится 10 июня. В этом году розыгрыш Кубка страны по футзалу будет состоять из нескольких этапов. Наджмия Окилбекова,
тамошобинон азиз, ба қисми дуюми бозии мини дастаи вахш ва панчер бармегардем ба варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе. қисми аввали бозии миёни ин ду даста бидуни гол 0-0 хотима ёфт ва албатта нисбат ба дастаи панчер дар майдон фаъол буданд бозигарони дастаи вахш, аммо онҳо натавонистанд ки муваффақ ба задани гол гарданд. ва акнун мебинем ки тамошобинон азиз, дар нимаи дуюми бозии ин ду даста чӣ бозиеро ба муву шумо пешкаш мекунанд ва чӣ натиҷа ба қайд гирифта мешавад. албатта гуфтем ки вахш то ҳанӯз шикастнопазир аст. ин даста дар чаҳорбозие ки дошт, ду ғалабаи пайҳам, ду мусовии пайҳам дар ҳисоб дорад. дастаи панчер бошад, дар чаҳорбозие ки дошт, як мусовӣ ва се бохти пайҳам дорад. то ҳанӯз ин даста наметавонад ки ба дарвозаи рақибон гол занад. 8 тӯбро аз дохили дарвоза берун карда, бори ҳам ба дарвозаи рақибон гол назадааст. дастаи панчер воқеан як мавсими бисёрам душворо онҳо дар оғози мавсим моло паси сар карда истоданд. бисёрам мавсим барои онҳо душвор оғоз шуд ва дар идома мебинем ки дастпарварони Бахтиёр Ҳакимов чӣ натиҷаҳоро боз ба қайд мегиранд. фурсат пайдо мешавад барои дастаи вахш. тобо дошта мегирад инҷо боз ҳам Петер Саркодие. бисёрам фаул дар хати дарвоза бозӣ карда истодааст дарвозабони дастаи панчер ва дар қисми аввал низ чандин фурсатое ки барои Нуриддин Ҳамроқулов буд бартараф кард. ҳоло мебинем боз дар қисми дуюм ҳамин корро карда истодааст ва ҳамчунин чандин фурсатҳои дигар боз буданд барои бозигарони дастаи вахш ки он ҷо онҳоро бартараф мекард Петер Саркодие. дар оғози қисми дуюм тағйиротҳо дар ҳайати ҳарду даста дида намешавад. тамошобинон азиз, ва муву шумо бошад ҳоло биед ба ҳайати дастаҳо дар қисми дуюм мутаваҷҷеҳ мешавем. аз ҳайати дастаи мизбон дастаи вахш оғоз мекунем. дар дарвоза бозӣ карда истодааст рақами 40 Адам Коваш, дигар бозигарон 13 Сергей Яворский, 3 Тони Бикател, 7 Сунатулло Исмоилов, 8 Эҳсон Гугоев, 11 Димитро Билонок, 20 Бенҷамин Ампонса, 23 Муҳаммад Ҷон Насков, 30 Нуриддин Ҳамроқулов, 73 Алишер Баротов, 81 Тоҳир Тағоизода, сармураббии дастаи вахш Зариф Усмонов. ҳайати дастаи панчер чунин аст. дар дарвоза рақами 24 Петер Саркодие, дигар бозигарон рақами 13 Қурбонбой Шералиев, 7 Кабир Салимшоев, 9 Абдулфаттоҳ Худойдозода, 18 Маҳди Бабри Акчех, 20 Дориан Нгангу Нтенгу, 21 Кристиан Гиан, 27 Рӯзи Муҳаммад Абдураҳмонов, 63 Умарҷон Шарипов, 70 Рустам Кушкаров, 77 Хуршед Абдуллоев, сармураббии дастаи панчер Бахтиёр Ҳакимов. дар оғози қисми дуюм мебинем ки боз ҳам бозигарони дастаи вахш фаъолона таваҷҷӯҳи худро ба хати ҳамла карданд ва ҳамора ҳамлаҳои пайҳамро роҳандозӣ карда истоданд. ва акнун мебинем ки дар нимаи дуюм оё бо он ҳама кӯшишу талошое ки доранд дар қисми аввал самараашро надиданд бозигарони дастаи вахш, натиҷа ба даст наомад. акнун мебинем дар нимаи дуюм оё чӣ натиҷа нишон медиҳад дастаи вахш. албатта аз нигоҳи бозие ки дастаҳо дар 4 давр доштанд, агар мо ин бозиро ба қавле натиҷаашро то ҷӯе пешгӯӣ кунем ба андешаи ману ба андешаи дигар он нафароне ки бозиҳои лигаолиро тамошо мекунанд, он ҷо гуфта мешавад ки вахш нисбат ба дастаи панчер имрӯз бартарӣ ҳам дорад ва онҳо аз муддаён баҳри ғалаба кардан дар ҳамин бозӣ ҳастанд. аммо мебинем ки то ҳанӯз дар қисми аввал дастаи вахш наметавонад ки ба дарвозаи рақиб гол занад ва панчер низ дар хати дифоъ бисёр хуб бозӣ кард. фурсатҳо низ буданд барои дастаи ноҳияи Ҷалолиддин Балхи, аммо онҳо низ муваффақ нагардиданд. ва акнун ҳоло ки қисми дуюми бозӣ оғоз шуд, бештар дастаи вахш таваҷҷӯҳро ба хати ҳамла карда истодааст ва мебинем ки онҳо муваффақ мешаванд ва ё на. биёед акнун ба ҳамин зарбаи кунҷӣ мутаваҷҷеҳ мешавем ки ба фоидаи дастаи шаҳри бохтар аст. онро дар канори рост манзурам зарбаи кунҷиро эҷро мекунад бозигар таҳти рақами 23 Муҳаммадҷон Насков.
تعجب نسکوف خب بعد داخل جریمه خوب و فرصت پیدا می شود. اینجا بینید که چگونه پیتر سرکودی این حالت رو برطرف کرد و همچنین بسیار خوب در همین فرصت صدی روی ضربه رقیب شد کبیر سلیم شویف. باز هم توجه خود را به خط حمله میکنند بازیگران دسته وحش. باز هم با پاس‌های کوتاه آنها به حمله میروند. متوجه میشیم باز به کوشش‌های نوبتی دسته وحش. بسیار هم خوب توسط کناری راست هجوم دسته را اندازی میگردد. سنت الله اسماعیلوف این نوبت موفق نمیشود. سنت الله اولین گل دسته وحش رو در موسم امسال لیگ اولی او به ثمر رسانید. فشار ادامه دارد از جانب دسته وحش. پورا در خط دفاع بازیگران پنچیر. در بازی دیگری که در همین وقت و ساعت جریان دارد تماشاگران عزیز، بازی میان دستای برخچی و هولبوک، آنجا قسم اول با نتیجه مساوی 1-1 خاتمه یافته است. بازی بخش و پنچیر باشد 0-0 است. امروز دو بازی در دور پنجم لیگ اولی به نقشه گرفته شده است. بعداً باز بازی دیگری دور پنجم آنجا پگاه بازی میان دستای استقلال و کلوب مرکزی ورزشی ارتش برگزار میگردد. دربی شهر دوشنبه و بازی میان این دو دسته در همین ورزشگاه در ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه صورت میگیرد. آغاز بازی ساعت 18 معین شده است. روشن باشد با حاصلات بازی میکند. روز 13 اپریل در میدان خانگی خود در کلوب ارینا اولین بازی را برگزار میکند در حضور مخلصان خویش. ما میبینیم که دربی منطقه کلوب با کدام نتیجه اونجا خاتمه مییابد. همچنین در همین روز اسخط ابو خوجند بازی میکند دربی شهر خوجند در ورزشگاه اسپارتاک و استروشن و ریگرتدس باشد در ورزشگاه مرکزی شهر استروشن یا خود استروشن ارینا با دسته ریگرتدس این تیم بازی میکند که این بخوری روز 14 اپریل به نقشه گرفته شده است. در دور پنجم تماشاگران عزیز ببینید که اکنون تنها دو بازی در ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه میگذارد. دیگر بازی ها باشد اما در ورزشگاه های دستایی که آنجا میزبان هستند بازی ها را دایر میکنند. اگر در دور اول در دور دوم همه بازی ها در شهر دوشنبه برگزار میشد، حالا الان میبینیم که در دور پنجم دستا ایستا همه بازی خود را در میدان خانگیشان گذرانیده ایستادند. وحش نیز ورزشگاه خود را خیلی تعمیر کرد برای موسم نو. حالا ورزشگاه این دسته نیز آماده است و با احتمال زیاد در دوره‌های آینده این دسته نیز بازی خود را در میدان خانگی دایر میکند. طاهر تقای‌زاده از اتوبرا با بازی می‌دارد. تونی بیکاتال این بازیگر در قسم اول بسیار فعال بود در خط دفاعی دسته وحش. پس به کناری راستی میدان با تو بس محمد جان نسکوف پسی و به قفا به سمت بنجامین امپونسا از پای میافته. تو برای خوبی سلیم شویف زود توسط کناری چپ اینجا به هجوم گذاشتنی بودند بازیگران دسته پنچیر، اما توپ تو به رستم کوچکارف اومدن نمیرسد. البته امروز دو بازیگر اساسی دسته پنچیر بنابر سبب کارت سرخی که در بازی با استقلال در دوره گذشته گرفتن به دسته کمک کردن نمیتوانند و نبودن آنها نیز شاید توجه به بازی دسته پنچیر امروز تا همین لحظه تاثیر خود را رسانیده است. مقابل اسماعیلوف خود بازی ویران گردید. وضعیت استانداردی برای بازیگران دسته پنچیر به میان میآید و باید به همین فرصت اکنون متوجه بشیم. خود بازی را ویران کرد اینجا خورشید عبداللهیف.
موقعیت میگیرد پیتر سرکودی در روزبانی دسته پنچر. در نزد توپ است توهرجان تقوی‌زاده داور اجازه میدهد پرتاب به داخل جریمه فرصت است برای بازیگران دسته وخش و توپ رو داشته میگیرد پیتر سرکودی و اینجا حالتی نوبازی هم بود فکر میکنم. نوردین همراقلوف یکی از بازیگران کلیدی دسته وخش در موسم امسال در حالت نوبازی بود و موفق نشد و در بازی همین روز تا همین لحظه نیست. ببینیم که چگونه فرصت ها برای نوردین مهیا شده است. از جانب هم دستایش اما او تا هنوز موفق نمیشد که توپ را به دروازه پنچر زند. خود را چندان خوب احساس میکند اکنون بازیگر دسته وخش. پس از همین فرصت محمد جان نسکوف یاری تیبی به او رسانیده می شود. به نظر می رسد که اوسیبی نسکوف جدی است. و ببینید که چگونه اینجا پس از آنه که برای دریافت توپ با روزی محمد عبدالرحمنوف تلاش کرد، محمد جان نسکوف از پایش اوسیب گرفته است. یاری تیبی به بازیگر مذکور رسانیده می شود. تا هنوز تغییرات در هر دو دسته نیست و اگر ما به کرسی و احتیاطی این دو دسته نظر افکنیم از سایت دسته وخش آنجا هستند بازیگرانی خوب به مانند سعید چوبوزوروف، فتولو فتولویف، خدایداد اوزاخوف بازیگری که قبلا در ایتی کوکتوش بسیار هم خوب بود. حالا مخلصانی که در ورزشگاه هستند با ما شما نشان داده میشوند. همچنین ابوبکر سلیمانوف آن بازیگرانی که در کرسی های احتیاطی دسته وخش هستند. از سایت دسته پنچر باشد پرویز بوقیاخونوف یکی از بازیگران فعال است. رمضان چیلایف بازیگری که این موسم از سایت دسته پنچر در جام فدراسیون فوتبال تاجیکستان بسیار بازی خوب نشان داد و یادآور میشیم که پنچر در جام فدراسیون فوتبال تاجیکستان به گرفتن نشانه برنجی نایل گردید. در مبارزه برای جای سوم آنها دسته سومانی دنقره را شکست دادند. و در این میون جست سباستیان نیز از بازیگرانی است که شاید به میدان برآید از سایت دسته پنچر در قسم دوم بازی. اگر بازی این دو دسته با همین نتیجه را به خاتمه یابد پس حالا در جدول آنلاینی می‌بینیم که دسته وخش با 9 امتیاز در زینه دوم است. پنچر باشد با 2 امتیاز در زینه 12. اصلا دسته که بیشتر توپ را از داخل دروازه گرفته است این دسته پنچر است. 8 توپ از داخل دروازه بیرون کرده است. بعداً دسته حوصلات 7 توپ از داخل دروازه بیرون کرده است. خوجند است همین شماره را دارد با اسخطه. اصلا دسته که بیشتر توپ را به دروازه رقیبان زده است این کلوب مرکزی ورزش ارتش است که 8 توپ به دروازه رقیبان زده است در 4 بازی که داشت. دسته هولبوک که تماشاگران عزیز در 3 دوره مسابقه از داخل دروازه توپ نمیگرفت، یک بار از در بازی با اسخطه 5 توپ را از دروازه بیرون کرد و این دسته 5 گل به دروازه رقیبان زده 5 توپ از داخل دروازه بیرون کرده است. حالا که با بازی که با بخشی دارد در همین وقت ساعت قسم اول با نتیجه مساوی 1-1 بود، حالا 6 توپ به دروازه رقیبان زده 6 توپ از داخل دروازه گرفته است. وضعیت استانداردی برای بازیگران دسته پنچر پرتاب به داخل جریمه‌گاه. اگر پس از 4 دوره بازی ما نتیجه گیری کنیم، حالا ضعیفترین دسته در لیگ اولی ماس همین پنچر است.
موفق نمی‌شود اینجا اوزی محمد عبدالرحمانوف. نیم ساعت دیگر تا انجام وقت اساسی بازی باقی مانده است تا هنوز حساب شده نشده است 0-0. فرصتی دیگر برای بازیگران وحش باز هم موفق نمی‌شوند و این بعد می‌بینیم که توپ رو داشته می‌گیرد پیتر سارکودی. برطرف میکند خورشید عبداللهیف همین فرصتی که اولو برای بازیگرانی بخش بود. کوشش بازیگران دسته بخش ادامه دارد. آنها فشار آورده استودند با توپ به سمت امپونسا، پس به کناری راست به سمت محمد جان نسکوف. بسیار خوب، دیگر بار نسکوف. آدم کوواچ پس به سرگی یاورسکی. نسکوف به قفا. سرگی یاورسکی. توسط کناری راست کوشش بازیگران دسته وحش همراه خلوف و با احسان بابایوف با امپونسا. شورم خوب کوشش بازیگران دسته وحش است. پس به کناری چپی میدان و ببینید که چگونه دفاعگران دسته پنچر میتوانند که باز هم این حالت رو برطرف کنند. در خط دفاع امروز پنچر خوب است. تو همین لحظه آنها پورا توجه خود را به خط دفاع کردند و ببینید که کوشش کرده استودند که در بازی با بخش از دروازه توپ نگیرند. گرچه که به دروازه رقیبان باز هم گل نزنند اما آنها پورا توجه را به خط دفاع کردند و شاید مساوی نیز دسته پنچر را در بازی با بخش خانه کند. البته دسته که در زینه اخیر است و دسته که در زینه دوم است مساوی کند این البته برای آنها قانع کننده هم خواهد بود. وقت باشد به این اجازه دادنی نیست. ببینید که آنها پیوسته حمله خود را راه اندازی کرده استودند، اما اگر ما تا همین لحظه بازی از حمله هایی که وحش داشت نتیجه گیری کنیم، باور کنید یگان حمله نبود که آنها به زدن گل نزدیک باشند. یگان فرصتی نبود که آنها امکانی زدن گل را داشته باشند. فرصت اکنون پیدا میشود برای دسته وحش. ضربه هم زدن میشد و اینجا اکنون تو با تیری دروازه بر میخورد. چگونه فرصت بود؟ یک ضربه دیگر و گل. حساب 1-0 اکنون وحش در حساب پیش میبراید. گویا اینجا همین حالتی که ما نتیجه گیری کردیم از هجوم های دسته وحش اونها ما رو در میدان شنیده باشند و یک باره همین گونه فرصت رو به میان آوردند و دیمیترو بیلانوک اکنون تماشاگران عزیز حمله‌گر اوکراینی دسته وحش گل سومش رو در موسم امسال لیگ اول به ثمر میرساند و حساب 1-0 میشود. ما گفتیم که وحش یگان امکان خوبی گلزنی را تا همین لحظه نداشت. ببینید که چگونه اینجا آنها پس از همین گفتن ما چنین حالت رو به میان آوردند. ضربه زده سنت الله اسماعیلوف توپ به تیر دروازه برخورد و بعدا پس از آن که توپ به نزد دیمیتری بیلانوک آمد، ببینید که او چگونه توانست که با پای چپ توپ را به کنج پایانی دروازه پیتر سارکودی روان کند و دروازه‌بان اینجا امکانی برگردانیدن توپ را پیدا نکرد. 1-0 وحش در حساب پیش میبراید. حالا در جدول آنلاینی اکنون وحش در زینه یکم است.
پس از تلاش‌های زیاد، پس از کوشش‌های زیاد، پس از آن فرصت‌هایی که وخش داشت در همین بازی، آنها اخیراً توانستند که گل زنند. البته دسته که زحمت میکشد، دسته که تلاش میکند، دسته که کوشش میکند به ثمر نخواهد ماند. و محض آنها امروز با همه آن کوشش و تلاشی که در بازی با پنچر داشتند، بالاخره توانستند که ثمره آن و نتیجه آن را نیز تا همین لحظه به دست آورند. دیمیترو بیلونوک، تماشاگران عزیز، این بازیگر در بازی با اسخط گل سوم بخش را به ثمر رسانیده بود که اولین گلی او بود. بعداً در بازی با خوجند گل زد و در دو بازی دیگری که داشت بخش آنجا گل‌ها را نوردین همراخلوف زده بود. و این گفتیم گل سوم دیمیترو بیلونوک است. این بازیگر قبل از گذارش به بخش در ایت دسته سورکلوب هنرنمایی میکرد. در ایت دسته نجمیخ نیز بود که اونجا 3 گل نیز زده است در چمپیونات لبنان. و ما در ایت دسته گوناگون به مانند دیناموی مینسک، مریخ من، ینیسه، مینای، رتریار بازی کرده است. دیمیتری بیلونوک 29 سال دارد. کوشش‌های نوبتی بازیگران دسته وخش. و هجوم می‌گذارند اینجا فوتبال بازان دسته نوح جلال‌الدین بلخی. عبدالله پاسی به کناری راست، عبدالفتاح خدای دادزاده پرتابی او به داخل جریمه‌گاه و اینجا دوباره به چی اشاره میکند. دو تغییرات در ایت دسته پنچیر انجام داده می شود. از میدان گرفته می شود کبیر سلیم شویف با جای بازیگر تحت رقم 15 مختار جان ارتیقوف به میدان می براید و همچنین خورشید عبدالله نیز از میدان گرفته می شود و با جای باشد پرویز باقی اخونوف وارد میدان می شود. پرویز باقی اخونوف اکنون پس از به میدان برآمدن در کنار راست یا چپ بازی میکند. در کنارها بیشتر این بازیگر فعال است و میبینیم که در ادامه چی کمکی به پنچر میکند. ضربه جریمه‌ای به فایده دسته پنچر، وضعیت استانداردی. اکثر بازیگران این دسته اکنون به داخل جریمه‌گاه دسته وخش میروند تا از همین فرصت توانند که استفاده کنند. موقعیت میگیرد ادم کوواچ و به توجه میکنه. پرتاب بعد داخل جریمه‌گاه فرصت پیدا میشود برای بازیگران دسته پنچر، اما برطرف میکنند دفاعگران دسته وخش. دو تغییرات در ایت پنچر انجام داده شد تا هنوز تغییرات در ایت دسته وخش نیست. ببینید که چگونه فرصت بود اینجا برای پرویز باقی اخونوف در اولین رسیدگی او به توپ، اما موفق نگردید که درست‌تر توپ را به هم دسته پاس می‌دهد. شنواتی بازیگران دسته وخش. ناسکوف از اوت رو به بازی می‌دارد. Kes bak. Watch it.
муҳаммаҷон насков аз автобро акнун боз ба бозӣ медарорад аз канори рости майдон. Адам Ковач. ҳуҷуми дастаи вахш тавсеи канори рост бисёрам хуб. Исмоилов муваффақ намегардад. инҷо тӯбро дар ихтиёри худ гирифт дифоъгари дастаи панчер. бисёрам хуб бозӣ мекунад инҷо умарҷон шарипов. худоидодзода пасиё ба канори рост. фурсат барои бозигарони дастаи панчер ба миён меояд. аллакай дифоъгарони вахш мавқеи хешро ишғол карданд ва ҳамин таврам тӯбро дар назди пӯи бозигари дастаи панчер мегиранд. Димитро Билонок инҷо қоидаи бозии муқобилаш вайрон шуд. аз ҷой бармехезад ҳамлагари 29 солаи украинӣ ва бубинед ки муқобили қоидаи бозиро вайрон кардааст. Қурбонбой Шерелев дифоъгари дастаи панчер. Адам Ковач. бозе ки ҳайати ҷавонони вахшу панчер доштанд дирӯз онҷо бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи вахш анҷом ёфтааст. бо голи ягона Амир Шоманонов дастаи ҷавонони вахш тавонистааст ки панчерро шикаст бидиҳад. таъсири канори рост ҳуҷуми дастаи панчер. ё зарбаи кунҷӣ кор мекунанд бозигарони дастаи вахш. бисёрам як кӯшиши хуб карданд, аммо дифоъгари панчер тавонист ки ҳамин зарбаро бартараф кунад. Насков аз зарбаи кунҷӣ тӯбро ба бозӣ медарорад. дар ихтиёри бозигарони дастаи вахш аст. бисёрам хуб инҷо қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. вазъияти стандартӣ ва зарбаи ҷаримавӣ акнун ба фоидаи дастаи вахш аст. масофа бисёрам наздик аст. агар мо ба се бозии аввали дастаи вахш дар мавсими гузашта дар соли 2024 дар лига олӣ назар афканем, даста ягон ғалаба надошт, се бохт буд, ҳатто ягон гол онҳо ба дарвозаи рақибон зада натавонистанд ва дар мавқеи 11 буданд. дар мавсими имсола бошад дар се бозии аввал 2 ғалаба, 1 мусовӣ, 6 гол, 7 имтиёз ва дар зинаи якум ҳам буд дастаи вахш. бояд акнун ба ҳамин вазъияти стандартӣ ки барои бозигарони дастаи вахш ба миён омадааст мутаваҷҷеҳ мешавем ки онро чӣ гуна истифода мекунанд. мавқеият мегирад Петер Саркодие, дарвозабони дастаи панчер. دوباره اجازه میدهد. ضربه زده میشود و اینجا توپ رو داشته میگیرد اکنون پیتر سارکودیه. насков зуд аз توپ رو به بازی می‌دارد. آدم کوواچ.
Come. 15 دقیقه دیگر تا انجام وقت اساسی بازی باقی مانده است. حساب 1-0 به فایده بخش. کوشش نوبتی بازیگران دسته بخش بدون نتیجه است و براسای میشوند بازیگران پنچر. بسیار هم خوب. در کنار چپ اکنون پس از به میدان برآمدن بازی کرده است است پرویز باقی و خونوف و پس به پرویز و خفا پس میدهد پرویز به سمت روزی محمد. دوریان فشار میورند بازیگران دسته پنچر. بسیار هم خوب. پرویز باقی و خونوف پرتوبی و به داخل جریمه‌گاه اینجا برطرف میکند محمد جان نسکوف. زود از اوت به بازی درآورده می شود. پرتوب به داخل جریمه‌گاه. ایکاتال فرصت پیدا می شود برای بازیگران دسته پنچر و ضربه که بود اینجا پالوتر از دروازه میدان رو ترک میکند. عبدالفتاح خدادوزاده اینجا کوشش کرد. در هر بازی که پنچر دور کرده است در لیگ اولی، در 4 دوره قبلی و در بازی که امروز آنها با بخش کرده استند، عبدالفتاح خدادوزاده میشه در میدان فاول است این بازیگر، اما خدادوزاده نمیتواند که گل زند. من پنچر نمیتواند که گل زند. باید بازی بران کرده می شود از جانب سنت الله اسماعیلوف. زود توپ را به بازی در آوردند بازیگران دسته پنچر. پس به کنار راست میدان توپ به نورالدین همراه قلوف نمی آید. فتولوف لگند فوتبال تاجیک اکنون آماده است بهری به میدان برآمدن و ببینیم که در خط حمله کی رو عوض میکند. مواسم گذشته فتولو در حیات دسته اسخط بود، حالا در میدان عوض میکند. محمد جان نسکوف رو اولین تغییرات در حیات دسته بخش و فتولوف یکی از اسطوره های فوتبال تاجیک در زمان استقلالیت به میدان میبرد. محمد جان نسکوف بسیار هم خوب در میدان بود و اکنون که حالا به جای فتولوف به میدان اومد میبینیم که فتولو در کدام موقع بازی میکند. اگر به خط حمله رود فتولو، اونجا با نورالدین و دیمیترو از سگانه خط حمله رو تشکیل میدن و اگر در موقع محمد جان نسکوف بازی کند در خط نیم حافظه کنار راست بازی خواهد کرد و ببینیم که حالا در میدان در کدام موقع بازی میکند. البته فتولو این ورزشگاه برای فتولو آشنا است، چون که سالیان زیاد در همین جا در حیات دسته استقلال بازی کرده است و با یک قطار دستاوردها نیز نایل گردیده است. فشار ادامه دارد از جانب دسته بخش. احسان بوبویف پرتابی و بعد داخل جریمه‌گاه توپ راست به دست پیتر سرکودیه می رود. کوشش بازیگران دسته پنچر پس به کنار راست میدان از جانب رستم کوشکاروف بود.
خدای دودزاده پرتابی به داخل جریمه گفت فرصت پیدا بشود برای بازیگرانی دسته پنچر و اینجا پرویز باقی آخونوف نزدیک بود که اولین گل دسته پنچر را در موسم امسال لیگ اولی به ثمر رساند، اما آدم کوواچ توانست که این ضربه را برطرف کند. کوشش نوبتی بازیگران دسته پنچر تونی بیکتال اینجا توانست که صد راهی همین حمله دسته پنچر شود و ببینید که در خط حمله و تنهایی کوشش کردن این نمیتواند موفق گرداند بازیگران دسته پنچر، باید هم دیگر فهمی باشد و زمانی که اولا همین هجوم نیز راه اندازی کردید تنها یک بازیگر تلاش کرد و او البته نمیتواند که به تنهایی از دفاعگران دسته بخش گذرد. وقتی که باید دسته به هجوم رفت اونجا دیگرها نیز باید به یاری حملهگران روند تا توانند که موفق بگردند. کوشش بازیگران دسته بخش سنت الله اسماعیلوف بود، موفق نگردید. دهه آخری بازی نیز شروع شد. سرعتی بلند دارد اینجا روزی محمد عبدالرحمانوف بسیو با کنار چپ با مختار جان ارتیقوف. مختار جان با پرویز باقی آخونوف در همین فرصت موقع ها را عوض کردند. پرتاب به داخل جریمه گاه برطرف کرده می شود. یک ضربه دیگر از جانب کوچکاروف بود و اکنون همین فرصت را از دست می دهند بازیگران دسته پنچر. توپ در اختیار آنها هم هست. دارجان ارتیقوف بسیار هم خوب اینجا مقابل سرگی یاورسکی مبارزه برد، اما موفق نشد که توپ را به هم دست و پس بده. حالا یکی از بازیگران بخش و یکی از بازیگران پنچر روی زمین خوابند در داخل جریمه گاه و میبینیم که اونجا با آنها چی شد. ضربه کنجی به فایده دسته پنچر. از لحاظ ضربه کنجی اکنون برابری می شود بدون نتیجه. زود به هجوم جوابی میگذارند بازیگران دسته بخش توسط کنار چپ. تونی بیکتال فتولوف اکنون در خط حمله کناری راست بازی کرده ایستاده است. در موقع محمد جان نسکوف اینجا بازی کرده ایستاده است علیشیر براتوف. بس کنیم موقع ها در اتی دسته بخش پس از تغییراتی که بود دیده میشه. دو تغییرات دیگر در هیئت دسته بخش انجام داده میشه تماشاگران عزیز. ببینیم که کیا از میدان گرفته میشوند. فشار ادامه دارد از جانب دسته بخش توسط کنار راست کوشش آنها. اسماعیلوف و بسیار خوب بازی میکند اکنون اینجا کریستیان گیان. تغییرات در هیئت دسته پنچر نیز انجام داده میشده است. از هیئت بخش آمدن بهری به میدان برآمدن ابوبکر سلیمانوف و همچنین شهزاد دولت. کیا عوض کرده می شوند؟
از میدان گرفته می شود اینجا طاهرجان تقایزاده و همچنین سنت الله اسماعیلوف. از سایت پنچر باشد به میدان می براید رمضان چیلایف. مهدی بابری اچخ بازیگر ایرانی از سایت پنچر ترک میدان میکند و به جای رمضان چیلایف وارد میدان میشود. 5 دقیقه دیگر تا انجام وقت اساسی باقی مانده است. کوشش بازیگران دسته پنچر پس به داخل جریمه کو و اینجا نزدیک بود که موفق شوند بازیگران پنچر. فتولوف باید بازی بیرون نشده است. دوباره به چیزی اشاره نمیکند. فرصت برای بازیگران دسته بخش پس انجام داده بشود. ضربه و گل. 2-0. دیمیتر آبیلانوف اکنون از پسی انجام داده ابوبکر سلیمانوف استفاده میکند و حساب را 2-0 میکند و دوبل میکند. گل چهارم بازیگر اوکراینی در موسم امسال لیگ اولی و حالا با 4 گل اکنون از شریدین بوبایف پیش میگذارد و در فهرست بهترین 16 نفر در زمین اول است. پس گل بر نام ابوبکر سلیمانوف انجام داده میشود. بازیگر دسته بخشی سال گذشته نیز در دسته بخشی یکی از بهترین بازی خود را سپری کرده بود و یکی از بازیگران کلیدی در هیئت منتخبی توپ ساله تاجیکستان است که این موسم اکنون از بخشی به بخش آمده است و می‌بینیم که لکای در اولین رسش خود به توپ ابوبکر سلیمانوف پس گل آور انجام می‌دهد و می‌تواند که دیمیتر آبیلانوف حساب را اکنون 2-0 کند. گل دهم را از داخل دروازه بیرون می‌کنند بازیگران دسته پنچر. حتی هنوز به دروازه رقیب توپ زدن نمی‌توانند. عموما دسته بخش اکنون تماشاگران عزیز پس از بازی با پنچر در دور ششم آنها با تیم کلوب مرکزی ورزشی ارتش بازی میکنند. بازی دسته روز 20 اپریل به نقشه گرفته شده است. دسته پنچر باشد در همین مرحله با روشن بازی میکند. این بازی روز 19 اپریل برگزار می‌شود. و همین بازی آخر این دو دسته در ماه اپریل است. در ماه می باشد بخش با بخشی بازی میکند روز 2 می و پنچر باشد در سفر با سروشن. این بازی روز 3 می به نقشه گرفته شده است. سلیمانوف پس دیگر بوره او بسیار در میدان فاول است. ابوبکر سلیمانوف و در دور هشتم باشد دسته پنچر با اسقاط بازی میکند روز 9 می. دسته بخش باشد با استقلال روز 11 می بازی میکند. بازی بسیار هم دشوار در پیش در دو دور آینده انتظار است. بخش را مقابل دسته شهر دوشنبه و در دور نهم باشد بخش با هولبوک روز 16 می بازی میکند. پنچر باشد با خوجند روز 18 می و آخرین بازی دسته در ماه می باشد در دور دهم بخش با روشن و پنچر باشد با ریگر تدس که این بازی روز 24 و 28 می برگزار می‌گردند و با همین بازی دسته در ماه می نیز انجام می‌باد و در ماه ایون باشد اولین بازی خود را دسته ها انجام میدن. پنچر روز 2 ایون با حاصلات بازی میکند در سفر. بخش باشد روز 2 ایون در همین روز با سروشن در سفر بازی میکند. 1 دقیقه دیگر تا انجام وقت اساسی بازی باقی مانده است. گرچه که پنچر امروز در خط دفاع بسیار هم بازی خوب نشان داد، چندین فرصت هایی که برای بازیگرانی بخش بود آنها را برطرف کردند، اما نتوانستند که تا به آخر همین خط دفاعی اسطوره که داشتن نشان میدن و دو توپ را از داخل دروازه گرفتند و یکی از دردهایی که تو هنوز در هیئت پنچر دوا نشده است این
گل نزدن حملهگران میباشد. من هم دیگر فهمید در خط حمله دسته پنجشیر بسیار هم نگران کننده است که دسته تنها یک بازی به گل رو با برچی گذرون، دیگر آنها شکست خورده ایستادند و گفتیم که 10 توپ رو از داخل دروازه گرفته تا هنوز به دروازه رقیبان گل نمیزنند. نوردین همرقلوف کوشش‌های او موفق نمیشود، دیگر بار توپ رو سوی میشود. اکنون نوردین یک موسم در ایت ریگرتاداس هم بود و گفتیم که بازیگری تیم منتخب تاجیکستان است و حالا بیاد به همین هجومی دسته پنجشیر متوجه میشیم. فرصت پیدا میشود، پاریز باقی و خونوف باز هم موفق نمیشود که اینجا توپ رو به دروازه وحش زند. در حقیقت فرصت دوم برای او فراهم کرده شد از جانب همدست‌ها و با گلی که نوردین همرقلوف در بازی جام آسیا در قطر از تیم منتخب تاجیکستان به دروازه لبنان زد، گلی غلبه آور و این گل محض ما رو از گروه به دور 8 نهایی برده بود و همونجا البته دسته ما تو مرحله چهارم نهایی رفت و از اردن شکست خورد و در قطار 8 گانه دسته بهترین آسیا موقع گرفت و اونجا البته نوردین همرقلوف یکی از گل‌های تاریخی رو برای کشور ما زد و پس از همین بیشتر توجه به نوردین همرقلوف روانه کرده شد و او پیوسته به هیئت تیم ملی دعوت می‌گردد. تغییرات نوبتی در هیئت دسته وحش انجام داده می‌شود. خدایداد اوزاخوف به میدان میبراید و نوردین همرقلوف که حالا ما بحث او را می‌کردیم از میدان گرفته می‌شود. اون نیز 3 گل دارد در هیئت دسته وحش. 4 گل دیمیترو بیلونوک دارد، همچنین سیاوش اسرارов 1 گل زده است. سنت الله اسماعیلوف اولین گل وحش را در موسم به ثمر رسانید و خدایداد اوزاخوف نیز از زمره بازیگران خوب است. ما هنرنمای او را در هیئت دسته کوکتوش خوب در خاطر داریم که حالا دیگر دسته کوکتوش توجه برهم هم خورد. دو دقیقه دیگر تا انجام وقت اعلان نموده دوباره به وقت اساسی باقی مانده است. آدم کوواچ توبرسوی میشان بازیگرانی دسته پنجشیر از زود این فرصت رو برطرف میکند. دفاعگر دسته وحش بنجامین امپونسا، این بازیگر نیز در میدان فعال بود. فتولوف بسیار خوب، فرصت برای فتولوف و میام میاد امکانی زدن ضربه هست. ضربه فتولوف و اینجا پیتر سرگودی این رو برطرف میکند. نزدیک بود که فتولوف اولین گل خود را در هیئت دسته وحش به ثمر رساند. ببینید که چگونه فرصت برای اوبامیان اومد، گذشت از دفاعگر دسته پنجشیر، ضربه زد، ضربه نه چندان استوار بود و دروازه‌بان اون رو برطرف نمود. ضربه کنجی نوبتی به فایده دسته وحش. 1 دقیقه دیگر باقی مانده است و انجام وقت اعلان نموده دوباره به وقت اساسی. فتولوف اون را از کناری راست در نبودن نسکوف اکنون اجرا میکند. پرتو به داخل جریمه گو، فرصت پیدا میشود اما پلوتر از دروازه تو میدان رو ترک میکند. سرگی یاورسکی اینجا کاپیتان دسته کوشش کرد. یادآور میشیم تماشاچیان عزیز که در دور ششم در دور آینده دسته وحش روز 20 اپریل با کلوب مرکزی ورزشی ارتش در سفر بازی میکند. دسته پنجشیر باشد با روشن روز 19 اپریل بازی خود را برگزار میکند و حالا پس از انجام همین بازی در جدول مسابقه دسته وحش اکنون شماره امتیازش رو به 11 عدد میرساند و در زینه اول موقع میگیرد تا انجام بازی استقلال دسته پنجشیر باشد. باخت چهارم خود را اکنون به قید میگیرد و در زینه آخر با 1 امتیاز باقی میماند. با آخرین دسته با حساب 2-0 خاتمه یافت. دسته وحش در دربی منطقه باختر توانست که پنجشیر رو شکست بدهد با دوبل دیمیترو بیلونوک و یک بازی بسیار جالب دیدنی بود. بهترین بازیگر دیدار خودی دیمیترو بیلونوک اعتراف می‌گردد و ما در همینجا در ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه گزارش مستقیم خویش را انجام می‌رسانیم. پس از 2 مساوی غلبه سیم رو اکنون به قید می‌گیرد در موسم دسته وحش. پنجشیر باشد باز هم رو به باخت می‌رود. با شما بودم من فریدون سفرزاده. صحتمند و پیروز باشید. خیر.
در حوزه‌بان رقم 24